قبل از اینکه وارد قسمت 4 بشم، قسمت قبلی رو یه دور دیدم، البته نه اینکه کامل میکوب مثل الان که میخوام ببینم بشنم نگاه کنم، سرسری نگاه کردم و یه سری نکات اونجوری که انتظارش رو داشتم بهش برخوردم که این نکاتی بودن که احتمال میدادم بعداً در آینده قراره بهشون برگردیم یا قراره که خود سریال بهشون برگرده و بهت بگه که دیدی قبلا این همچین نکته‌ای بود ولی تو حواست نبود و یادت رفته بود چون یک انسانی و ربات نیستی، به خاطر همین سورنس تفکیک بفرما. و جالبه که یکی از نکات خیلی مهم که خیلی تأکیدم روش شد و کمتر بهش توجه کردم بحث راه پله بود. راه پله که تو قسمت اول نشون داد، همین که راه پله رو نشون میده و بعد دوباره برمیگرده به اونجا نشون میده که این راه پله واقعیه و به هر حال یا راه پله واقعی نیست یعنی ذهنیه یا این فضا ذهنیه و همون چیزی که تو ویدیو قبل من فکر کنم به ایده نزدیک شدم که همچین فضایی اصلا وجود نداره، همچین فضایی اصلا وجود نداره، یعنی وجود خارجی نداره. اگر همه وجود داشته باشه به این شکل نیست، چون تفکیک اتفاق افتاده هر چیزی ممکنه اینجا ببینن، هر چیز ممکنه حس بکنن و هر کاری ممکنه بکنند که توی خود سریال هم نسبت بهش تاکید داشت. سناریوهای مختلفی که دوستشون چیدند که الان ما داریم در حقیقت چه کار میکنیم که داریم این شماره ها رو با خودمون میبریم داخل اون سطر، اینجا تغییرش میدیم و تکونش میدیم و تو قسمت سم روش تاکید کرد. اون جایی که اومد دستشو برد اون طرف و بعد هاج و واج نگاه میکرد، شاید در آینده یه کسی یا خود هلی یا دیگران، اگه بازم اسم هلی رو درست گفته باشم، بیان و به این یادداشته بخورن، یا شاید همون موقع هلی داشته به خود واقعیش، به خودش داشته یادداشت رو میداده و یادداشت داشته از دست خودش میگرفته. شاید لومن در سال 1800 تشکیل شده و این در سال 1800 تشکیل شدنش یعنی اینکه ما با یه دنیای فانتزی طرفیم، چون لومن در دنیای واقعی که وجود نداره داره یا لومن در 1800 به وجود نیومده، یعنی تمام این قدمت سازی ها و تمام اینها هم اثرات تفکیکه، یعنی شاید آدم های بیرون همه تفکیک شده اند و خودشان خبر ندارند حتی، یعنی سناریو خیلی میتونه ترسناک باشه که اینجوریه، و یا اینکه نه واقعا 1800 اتفاق افتاده و تشکیل شده و تمام این پدرخوانده ها و تمام این مؤسسین اینا همش درسته که داره به ما نشون میده، ولی بازم با این حال دنیای فانتزی طرفیم. نمیدونم یه سوتیه یا نه یه واقعیت. پیتی چطور خونه خواهر رو بلد بود؟ تو قسمت اول بود. پیتی یار غار مارک داخل فضای کاره و تو فضای کار چون تفکیک اتفاق افتاده، پس عملا خود مارک خونه خواهرش هم بلد نیست، خونه خودش هم بلد نیست که بخواد بهش بگه که من اصلا خواهری دارم و خونش اینه. پس پیتی از کجا بلده که میاد نگاه میکنه به مارک؟ آیا مارک رو تعقیب کرده از خونه خودش به اونجا؟ پس خونه خودش از کجا بلده؟ میدونم چی میگم؟ منتظر مونده تا مارک بیاد بیرون و بعد اونو تعقیب کرده و خونه خودش بلد شده، بعد خونه خواهرش بلد شده و تمام این لحظات دنبالشه. آیا اینطوری بوده؟ خب یه لحظه یه جا نشون میده که میاد توی رستوران، میتونه این ایده رو تقویت بکنه که پس بله این سناریو میتونه درست باشه. تو قسمت 2 ناخنای سیاه اروینگ قبل از این که اون سیاهی ها رو ببینه و اصطلاحاً خوابش ببره، میگم اصطلاحاً چون واقعا نمیتونیم به هیچ چیز اعتماد بکنیم تو این سریال، واقعا خوابش برده یا اصطلاحاً خوابش برده و ذهنش رفته، یاد یه چیزی میندازه. این خواب رفتنه خودآگاه ناخودآگاه، اینم سناریو هم نمیدونم قبلا تو قسمت قبل گفتم یا نه، چه زمانی ناخودآگاه تأسیس پیدا میکنیم؟ وقت خواب، وقتی که حواسمون نیست، کلا بلا بلا بلا. اینجا میتونه اثبات بشه این قضیه که این ذهن اینجور اتفاق افتاده براش که ناخودآگاه ذهن آوتی یعنی بیرون ذهن کاریه و ناخودآگاه ذهن کاریشون ذهن آوتیه، یعنی در واقع هر کدوم همدیگه رو همپوشانی میکنه، چون که این هم آدمه. فقط اینجا یه مشکلی پیدا میشه که این خودآگاه ناخودآگاه تو زندگی واقعی تکلیفش میشه، یعنی خودآگاهش کجا میره، نه ناخودآگاهش خیلی پیچیده شد، ولی فکر میکنم اینم سریال سعی داره اینجور بگه با قضیه خواب و اینها و اطلاعاتی که ما مردم
این سناریو خیلی باورپذیر نیست و برای همین حال بعد ببینیم قسمت بعد چی در انتظارمونه. این ناخنای سیاه اروینگ، میخواستم اینو بگم که ناخن‌ها رو تعجب کرده بود، ناخن‌ها قاعدتا مال اونجا نیست، پس ناخنای اروینگ مال بیرونه. بیرون چیکار میکنه که این ناخن‌هاش سیاه شده؟ در مخیله ما چه کاری میتونه بگنجه که باعث سیاه شدن تمام ناخن‌های زیر ناخن‌هاش بشه؟ آیا به خودش نمیرسه؟ آیا اینقدر زجر میکشه حاضر اومده تو کار و اینجا یه حقوقی دریافت کنه به خاطر گذران زندگیش؟ زجر اروینگ چیه؟ اینم به نظر من خیلی میتونه مهم باشه، به خاطر اینکه اروینگ کسی بود که بیشتر از همه فعلا اینجا داره سنگ اینجا بودن رو به سینه میزنه، ولی معلومه از همه هم بیشتر چون اینجا بوده ارتباط برقرار میکنه، یا بهتره بگیم داره اسپلیت میشه، جدا میشه اون دوتا شخصیتش و اون دوتا ذهنش، تفکیک در تفکیک اصطلاحاً داره اتفاق میفته. طولانی نشه برداشتن شمع تو قسمت سوم چرا اتفاق افتاده؟ بعضی ها ممکنه این سناریو به ذهنشون بیاد که نکنه میس هدویگ، من میگم هدویگ، شاید نکنه اون زن مارکه که اینقدر سنش بالاست و شمعو برمیداره با خودش میبره. یا یه چیز دیگه به ذهن من رسید، پیتی میگفت نکنه اینجا جایی باشه که دارن ضبط میکنن، شاید داخل شمعه که مارک خیلی دوستش داره مدام بهش سر میزنه اونجا میکروفونی کار گذاشته شده باشه، یا اینکه خود شمعه یه بخشی از سناریویی هست که در ذهن مارک کاشته شده و واقعیت نداره. یعنی عملا همون چیزی که من گفتم، تفکیک در تفکیک. در زندگی واقعیشون انقدر باید تفکیک در تفکیک باشه و انقدر باید سناریوی چینی باشه که اینها باید کامل تفکیک شده باشن، کامل از زندگی واقعی جدا باشند، که همین چیزی که به عنوان زندگی واقعی میبیند به عنوان خواهر، شوهر، خواهر، خونه، زندگی، ناراحتی، مثل هدویگ، سدریک فلان، همه اینا هم تو ذهن و همینا هم جزوی و بخشی از تفکیکه و کامل جدا شدن از اون کار هم برای پیتی این تصوره و این فکری که فکر میکنه که داره جدا میشه، دست که جدا نمیشه. این تفکیک چنان محکمه که هیچ وقت جدا نمیشه و قبلا تأکید شده بود یه سریال که کاملا جدایی ناپذیره.